یعنی تو نمیتونستی یه سلام احوال پرسی ساده با خالت بکنی؟ اینقدر واسط بی اهمیت بود؟ خاله جون شما که میدونستین من خیلی وقت بورسیه گرفتم و میخواستم برم کاره، ولی یه دفعه شد واقعا. از روزی که دانشگاه بلیطمو فرستاد فقط یه روز وقت داشتم وسیله‌مو جمع کنم. حرف الکی نزن، من باهات قهرم. حالا که اینطوری شد تعطیلات ترم مستقیم پرواز میگیرم، اول میام خونه تو برای سوغاتی خوشگل. سوغاتی؟ از اون لباس کره‌ای‌ها برام بیار. جون لباسا؟ از اونا که یانگون میپوشه. هامون میدونی چقدر گرونه اونا؟ من نهایتاً با پولم بتونم یک کاغذیشو برات بگیرم یاده کاری نگه داری. سلام، رسیدم بخیر نگار جون. سلام عزیزم، خوبی؟ قربونت چقدر برم. دلم برات داده بود. هر جا میرم یه یادت میافتم، یا آهنگی گوش میدم میگم این آهنگی که مهسا دوست داشت. پوستر بازیگرا رو میبینم میگم این بازیگری که مهسا عاشقش بود. خلاصه جات خیلی خالیه. قربونت برم مرسی، ولی خب بی خدافزی رفتی دیگه. الو سلام، خوبی نگار؟ چطوری؟ خونه ای؟ نگار من راستش امروز تو اینستاگرام بودم، بعد یه تبلیغ دیدم، در واقع یه فراخوان دیدم، یه فراخوان غذای بین المللی. بعد خواستم بگم که تو که تو کره ای، بعد با فضا و فرهنگ اونجا آشنایی، پایه‌ای تو این فراخوان شرکت کنیم با هم؟ یعنی خب تو به من یه دستور پخت غذای کره ای رو برای من بفرستی، بعد من اینجا اوکی کنم. آره مشکلی نیست. نه خب پس من منتظرتم، بهم بفرست. قربونت برم، ما رو با خودت باش. خداحافظ. آره دارم. زنجبیل. کیمچی اسم غذای معروف کره‌ایه که من میخوام درست کنم. این غذا مثل یک چاشنیه، ولی کره‌ای‌ها اونو به همراه برنج و هر غذای دیگه‌ای میخورن. اصلا یک ضرب المثل کره‌ای داریم که میگه هر جای کره‌ای باشه کیمچی هم باید اونجا باشه. باورتون میشه حتی وقتی اولین فضانورد کره‌ای به فضا رفت با خودش کیمچی برد. کیمچی انواع مختلفی داره، مثل کیمچی ترپ، کیمچی خیار، کیمچی سبزیجات. اما معروف‌ترین نوع کیمچی کلمچینیه. خب برای تهیه کیمچی کاهوچینی باید اول کاهوها رو از وسط نصف کنیم و با آب بشوریم و بعد لابلای برگ کاهوها نمک بپاشیم و بذاریم داخل آب تا بعد 1-2 ساعتی نرم بشن. بعد از اون سس مغز کیمچی که حاوی فلفل قرمز، سیر و سبزیجات هست رو خرد میکنیم و با همدیگه مخلوطشون میکنیم. بعد کاهوهایی که نرم شدن سس مغز کیمچی رو لابلای این کاهوها اضافه میکنیم و در آخر کاهوها رو داخل ظرف قرار میدیم و میذاریم برای چند ساعت بمونه تا آماده بشه. و این شیوه سنتی نگهداری سبزیجات در کره بین قلمروهای دیگه هم مرسوم شده بود. در فصل پاییز که فصل تهیه کیمچیه، مراسم‌های مختلفی برای درست کردن کیمچی برگزار میکنن، چون به این بهانه افراد در کنار هم جمع میشن و با هم دیگه مشارکت میکنن که اسم این مراسم کیمچی نام داره و در یونسکو به عنوان میراث فرهنگی ثبت شده. جالبه که کشور کره حتی یک روز به نام روز ملی کیمچی نامگذاری کرده. خب کیمچی من آماده است.
سلام نگار، چطوری؟ خوبی؟ نگار گوش کن، میخوام ببین بهت چی بگم دختر. نگار تو جشنواره قبول شدی. وای خدای اصلا باورم نمیشه. همین الان